سلام، مریم خلیلی هستم. خوش اومدید به کارگاه خودتون، کارگاه پارسین. به قسمت 4 از سری ویدیوهای آموزشی ساخت قالب گچی گوری خوش اومدید. توی این قسمت قراره نحوه ساخت قالب رینگ گوری و دهنه گوری رو یاد بگیریم. امیدوارم که ازش استفاده کنید و لذت ببرید. پس برای این کار با ما همراه باشید. همونطور که میبینید قالبمون خیلی تمیز شده. حالا باید قسمت رینگش رو آماده کنیم. برای این کار من قالبامو برعکس میکنم. توی این قسمت انتهاییشون میخوام پین بزنم. پینم که بهتون یاد دادم با هر ابزاری میتونید ایجادش کنید، هر چی که دم دستتون هست. خب حالا گوریمون رو داخل قالب میذاریم. خب الان باید دور تا دور این رو محکم ببندیم که این تکون نخوره. در حالت عادی میتونستیم این کار رو با تیوب انجام بدیم. کلا یه بند لاستیکی باشه با اون راحت‌تر میتونیم ببندیم. ولی چون ما میخوایم چارچوب وصل کنیم بهش و این باعث میشه که بین چارچوب و قالب فاصله بیفته، به خاطر همین به قالب ساختن از چسب استفاده میکنیم. پس میایم دور تا دورش رو چسب میزنیم که محکم بشه. خب حالا اینو به صورت برعکس میذاریم. بعد چارچوب هامون رو دور تا دورش میذاریم. خب حالا درز های بین دیوار هامون و هر جایی که میبینیم درز هست رو با گل میبندیمش. خب بعد اینکه خوب تمیزش کردید شروع میکنیم به زدن روغن. خب من اجازه میدم یکم روغن روش بمونه، بعد 1-2 دسته دیگه هم بهش میزنم و بعد روغن اضافیش رو با یه تیکه دستمال کاغذی برمیدارم و بعد برمیگردم پیشتون. ملات گچیمون رو آماده میکنیم و به کارمون اضافهش میکنیم. خب حالا به گچمون زمان میدیم تا خودش رو کامل بگیره و بعد برمیگردم پیشتون. خب گچمون سرد شده. حالا شروع میکنیم به باز کردن چارچوب ها. حالا تیزیه کار رو با کاردک میگیرم. ببینید به این راحتی جدا شدش. فقط من با یه ابری که نمدارش کردم شروع میکنم به تمیز کردن و پاک کردنش. دیگه داخلش رو سنباده نزنید به خاطر اینکه درزاش خیلی باز میشه و دوغاب خوب داخلش قرار نمیگیره. همه تیکه هاشو دوباره تمیزش میکنیم. اگه تا الان هنوز عضو کانالمون نشدید حتما کانالمون رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو روشن کنید تا از آموزش‌های بعدیمون جا نمونید. در ضمن یادتون نره که این ویدیو رو با دوستای هنرمندتون به اشتراک بذارید. حالا من میخوام همونطور که میبینید برای دهنه دوم این گوری بالاش یه قالب بسازم که این دهنه رو برای ما ایجاد کنه. حالا من یه مقدار تلق می‌برم بعد داخل قیف ریخته‌گری لوله گوری قرارش میدم. یکم اینو بلندتر بگیرم. بعد برای اینکه محکم باشه توش و تکون نخوره ثابت بشه داخلش گل میذارم. دهنه گوری هم میتونیم ما مثل همین کاری که با دهنه لوله گوری انجام دادیم همین کار کنیم و تلق بذاریم و داخلش رو گل بذاریم و محکم کنیم. هم میتونیم از قوطی هایی که دارید اگه اندازه این میشه برای داخلش استفاده کنیم. الان من این قوطی رو داشتم به صورت که میپیچونمش اینو داخلش میذارم و همین سادگی کنارهاش هم کاملا چفت شده. الان فقط برای اینکه کارمون محکم و هم چفت بشه میایم بازم با چسب دور تا دورش رو میبندیم. خب حالا شروع میکنیم به بستن چارچوبامون. خب حالا شروع میکنیم درزها رو با گل میگیریم.
خب حالا شروع میکنیم به روغن زدن به روی کارمون. همه قسمتاشو خیلی خوب روغن بزنید. خب من یه چند دقیقه بهش زمان میدم، دوباره روغن میزنم و بعد روغنهای اضافیشو با دستمال میگیرم و برمیگردم پیشتون. حالا ملات گچیمون رو آماده کردیم، از یه طرف بهش اضافه میکنیم. حالا دوباره به گچمون فرصت میدیم تا کامل خودش رو بگیره و بعد میام پیشتون. خب گچمون سرد شده، شروع کنیم به باز کردن چارچوب ها. خب حالا این بطریامون رو از داخلش سعی میکنیم در بیاریم. حالا شروع میکنیم با کاردک تیزی هاش رو میگیریم. این لبه های کارم واسه تمیزی بیشتر یه سنباده میزنم. بچه ها ببینید دهنه کارمون چقدر تمیز در اومده. حالا فقط شروع میکنیم همشون رو با ابر و آب تمیز میکنیم. یه مقدار گچ از قسمت دهنه اومده، خیلی آروم با یه ابزار پلاستیکی که تیز نباشه که ضربه بزنه به قالبتون شروع میکنیم تمیز کردنش. خب دوستان اینم از قالب 4 تکه قوری، البته بدون درش هم تو ویدیوی بعدی براتون آماده میکنم. همونطور که میبینید خیلی تمیز و بازاری در واقع در اومد و اگر شما بخواید حجم گچ قالبمون رو کمتر کنید میتونید از بغلا وقتی گچ هنوز خیسه شروع کنید با کاتر و از بغلا هر فرمی که دلتون میخواد بهش بدید رو و ببریدش، برشش بدید، ولی من همینجوری اوکی ام باهاش. خب دوستان امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید و از این تمرینی که با هم دیگه داشتیم کلی بهره ببرید. ممنون که تا اینجای مسیر با همون همراه بودین و خوشحال میشم که با تمرین و ممارستتون نهایت استفاده را از آموزشایی که براتون میذارم ببرید. خوشحال میشم که ویدیومون رو لایک کنید و هر سوالی که داشتید توی کامنت ها با همون در میون بذارید. پس توی ویدیو بعدی میبینمتون.